سلام. امروز میخوام شیرینی کشمشی درست کنم. 65 گرم کره دارم که گذاشتم بیرون، نرم شده، به دمای محیط رسیده. پودر قند 100 گرم، نصف لیوان دسته‌دار که روی کرم الک میکنم. اول کمی با قاشق اینا رو با هم مخلوط میکنم که موقع هم زدن با هم زدن برقی این منور پخش نشه. با دور تند هم میزنم. دورگیری میکنم. به مدت 3 دقیقه هم میزنم. یه دونه تخم مرغ دارم، نوک قاشق چایخوری وانیل، دوباره دورگیری میکنم. فرمو از قبل روشن کردم با دمای 170 درجه. دوباره دورگیری میکنم. تخم مرغ و وانیل رو به مدت 2 دقیقه هم زدم. نوبت اضافه کردن آرده. آردمم 125 گرمه، 1 لیوان دسته‌دار سرخالیه، در 2 مرحله اضافه میکنم. خوب با هم مخلوط میکنم. آخر سر هم کشمشاشو اضافه میکنم. کشمشایی که از قبل شستم و خشک کردم. توی دستورش 70 گرم کشمشه که نصف لیوان دسته‌دار میشه، من 100 گرم کردم. برای منتقل کردن این شیرینی به سینی من از قاشق استفاده می کنم. شما میتونید از قیف استفاده کنید. اندازه های شیرینی هم دست خودتونه. من فر رو از قبل روشن کردم، یعنی 20 دقیقه قبل من این فرم رو روشن کردم با دمای 170 درجه به مدت 1 ربع. ولی فرهای گازی
با درجه 190، اونم به مدت 1 ربع. وسط فر این شیرینی راحت و خوشمزه، برای درست کردنش زمان زیادی نمیبره، خیلی هم سریع آماده میشه. یه سینیمو با فاصله پر کردم، میذارم داخل فر. بعد از 1 ربع از داخل فر در آوردم، میذارم کاملا خنک بشه تا راحت از کاغذ جدا بشه. یه نکته در مورد شیرینی کشمشی یادآوری کنم که بعد از پخت این شیرینی سریع داخل یخچال نذارید. 12 ساعت بیرون از یخچال تو محیط آشپزخونه بمونه. تو نرمی شیرینی تاثیر داره. بفرمایین. اینم یه چای لبسوس با شیرینی کشمشی. درست کنید، همراه با خانواده میل کنید و لذتشو ببرید. نوشه جان.